الان تلویزیون نگاه کردم امریکا سوخته ایستاده کالیفرنیاش حد الان عاجل الجزیره داده شد بستی مباشر. اون تو خدا قدرت داره دشمناش، زیرا که دیروز تمام دنیا در صدا بلند شد که یک قسیس بدبختی امریکایی، یک پاپ قرآن عظیم الشأن قصد سوختن دارد. خدا این چون تا اون ناسوخته پیشتر اونا رو سوزاند. و نخوفهم فما یزیدهم الا طغیانا کبیرا. خدا بگه ما اونها رو میترسانیم لیکن اونها رو طغیانشان باز زاید میشود. الحمدلله که او رو خداوند که به این نرسان الان با خبر دادن که از این قصدش گشت است، لیکن خدا انتقامش گرفت. قرآن چی؟ برای چی ما انجیل نمی سوزانیم؟ چون ما بیبلی رو نمی سوزانیم؟ چون ما تورات رو نمی سوزانیم؟ ما مسلمانان در هیچ گوشه و کنار عالم قرآن انجیل و تورات ما اونها کتاب ما رو میسن. برای چی؟ برای که اونها دینشان ناحق است، دینشان بی اصل است، بنابر دست به زوری و خشونت آوردیان. خوب اون طرف شک نمیگم. الان همچنان سوخته است در کالیفرنیا که عملیاتاش در هوا معلق موندیان. راست بستی مباشر در پرایموی ترانسلیسیون. این خدا انتقام گو انا من المجرمین منتقمون. خدا میگه من حتما از دشمنانم، از جنایتکارانم انتقام میگیرم. دیر یا زود کلته که خدا صدا ندارد، بعد از زدن دیگر دوا ندارد. بنابر وقتی که ما قامت خم میکنیم سبحان ربی العظیم میگیم، معناش همین است پروردگارا این قامت راستی خدا من فقط در پیشگاه تو خم میکنم، در پیشگاه با عظمتی تو من تعظیم میکنم، در پیش هیچ قوه و قدرت، در پیش هیچ سلطنت من قامت مخم نمیکنم. ببینید در کنار یوسف وقتی که در پیش اخلاقتون همه سر سجده میکنن، زمین خم میکنن، یوسف سرش خم نمیکند. دیده پاپی بودخانی خواست که در پادشاه او را گنده کند که آداب حکومتداری را نمیداند، آداب تعظیم پادشاه را نمیداند، که یوسف گفت من قامت خود فقط در پیش همون ذات خم میکنم، تعظیم میکنم که آفریدگار آسمان و زمین است، نه در پیش پادشاه. موحد چی در پای رزی زرش، چی شمشیر هندی نهی بر سرش، امید و حراسش نباشد زکاس، برین است توحیدی بنیاد توحید و بس. اما کسی خدا نداره پیش هر کس تعظیم میکنه، پیش هر کس سجده میکنه، همه را برابری خدا مات میکنه. سجده میکنیم زمین پیشانی ما در بالای زمین میمونه. شما عزیزان که بیرون دسته پیشانی زیباتان بالای غشت خنک میمونه. سبحان ربی الاعلا، سبحان ربی الاعلا. معنیش چی؟ خدایا من این پیشانی زیبایی را فقط برای تو شده، برای تعظیم و بزرگداشتی تو شده به زمین میمونم، در پیش هیچ قدرتی ابر قدرتی اور زمین نمیمونم، خم نمیکنم. خدایا تو چی ذاتی به عیب و چی خدای توانای مقتدیری.